خیلی از طلبا بودن 10 سال تو ایران و ویزا نداشت. ایرانی ها در کربلا و نجف بودن ویزا نداشتن اما نمردن. این رفیق ما حسن رضا یکی 1 سال اونجا مونده بود. 1 سال؟ بله. نجف کربلا؟ نجف. خوش به حالت. ولی که نه ویزا دارد نه اقامت هیچ ندارد. بعد یار باید اینجا میاد. بعضی از طلبای غیر ایرانی در ایران که میخوان برن کربلا میگن خیلی سخته. بله. اما بعضی دوستان من بدون ویزا، بدون پاسپورت، بله، بدون پاسپورت میرفتن، راحت میرفتن میامدن. بله. ایرانی هم همینطور. بله. اصلا بدونه. خب این چیزا هست. اصلا فکرتون رو خسته نکنید برای این چیزایی. خب الحمدلله شما